سلام خدمت دوستان. خب اول میام مبحث رو برای مبتدی‌ها شروع میکنیم که از کجا شروع کنم. با یه مداد رو پاک کنم کافیه، با یه برگ آچار. خب اول کار باید بیام چند تا چیز توضیح بدم در مورد طراحی. یک طراحی به دو دسته تقسیم میشه. اینکه طراحی خطی هست، یکی طراحی حجمی. خب طراحی خطی چیه؟ طراحی حجمی چیه؟ طراحی خطی مثل شما میخواید یه مکعب رو بکشید بدون سایه زدن، حجمش رو با خطوط مشخص کنید. حجم کلی رو، بیشتر کلیات رو نشون میده طراحی خطی. بعد شما اگه بخواید اینو به صورت طراحی حجمی انجام بدید، باید با سایه زدن تفاوت بین سایه ها، تیرگی و روشنی حجم رو نشون میده. اول طراحی خطیش رو باید انجام بدید، بعد حجمی سایه زدنش. حالا اینا کلا بهتون میگم چجوری هست. سایه زدن کجاها تیره تر هست، کجاها روشن تر هست. فعلا یه بحث کوچولو در موردش انجام بدیم. پس شد این طراحی خطی، این طراحی حجمی. در کل اگه میخواید طراحیتون قوی تر بشه، باید حتما طراحی خطی رو کامل یاد بگیرید. فقط تمرین کنید، هر چی دیدید رو بکشید. خب هدف از طراحی چی هست؟ یک، خوب دیدن. شما میخوان یه جسمی رو بکشید، یه شی رو میخوان بکشید، اول خوب بهش نگاه میکنید، بعد کلیاتش رو به خاطر میسپارید. کلیاتش رو به خاطر سپردید، بعد میان رو جزئیاتش کار میکنید، ببینید چه جزئیاتی داره. به این میگن خوب دیدن. باید اینقدر انجام بدید که دیگه چشمتون عادت کنه. بعد خوب به خاطر سپردن هست اون چیزایی که دیدید رو به خاطر بسپارید و در آخر خوب اجرا کردن. اینم فقط همشون با تمرین کردن به دست میاد. این نیست که شما یه بار، دو بار، سه بار بشینید تمرین کنید. تا آخرش باید هر روز تکرار کنید. هر چیزی دیدید بکشید، از لیوان آب گرفته تا بره چیزای سخت‌تر.